حذیفه میگه دیدم رسول خدا پرده کعبه رو گرفته و گریه میکند. عرض کردم یا رسول الله چه چیز شما رو به گریه آورده؟ خداوند چشمای شما را نگریاند. فرمودن یا حذیفه قد ذهبت دنیا تمام شده یا تو باغ نیستی؟ به حذیفه دنیا از بین رفته یا مثل اینکه تو در این دنیا نبودی؟ عرض کردم پدر و مادرم به قربانت، به ابی انت و امی. چی شده؟ آیا داستانی است، ماجرایی است، برام بگو چی شده؟ حضرت فرمودن آریه حذیفه مطالبی را که میگویم میفرماد به قلبت بسپار، با چشمت ببین، با انگشتانت شماره کن. این چیزایی که میخوام بگم. بعد گفت بفرمایید یا رسول الله. فرمود هنگامی که امت من ضایع میکنند نمازشون. نفرمون نمیخونن، فرمود چی؟ ضایعش میکنن. زمانی که نماز خونده میشه اما هیچ اثری نداریم، نماز چه اثری تو زندگی داره؟ هیچ. یک عادت شده. از امام صادق پرسیدن ما دین آدم ها را کجا بفهمیم ایمان دارن یا نه؟ حضرت فرمود گفت با نماز و روزه نسنجید، چون خیلی وقتا نماز و روزه برای طرف چی میشه؟ عادت میشه. عادت کرده نماز بخونه، عادت کرده. گفت با چی بسنجم؟ خیلی قشنگ. گفت ببین امانت داره یا نه؟ امانت حرف مردم، امانت پول مردم، امانت ناموس مردم ها. گفت ببین امانت داره یا نه؟ کسی که جلوی امام حسین جنگیدن نماز نمیخوندن؟ میخوندن، همچین تگ گلو هم میخوندن. این داعشی ها نماز نمیخونن؟ میخونن، خوبشون میخونن. چی میشه پس؟ چرا تو اوج جهل و نفهمی و نادانی هم؟ چون نماز ضایع شد، چون به هیچ چیز نماز فکر نمیکنن. بابا چقدر این نماز طول میکشه؟ 24 ساعت جمع بزنید 5 تا نماز با هم دیگه نیم ساعت طول نمیکشه. شب کنکور همه تسبیح دست میگیرن و تمام امامزاده ها رو دوره بگیرید برای این ور از امامزاده میشه و یک امامزاده خرشون از پل میگذره کلا فراموش. بابا دیوانگی تو دنیا داره بیداد میکنه، مردم کارهای غیر عقلانی میکنن. به خدا قسم شما صبح تا شب این شبکه‌های خبری رو نگاه بکنید، این تلویزیون رو نگاه بکنید، خریت و جهل بیداد میکنه. هیچگاه در طول تاریخ اینطور نبوده. این تاریکی خودش نشون دهنده اینه که خورشید بزرگی جلوه.